این واقعیت که شعر تاجیک عالمگیر و هواداران نظم و نثر تاجیک در تمام سیاره زیادند این شب و روزها بیشتر احساس می شود. خاصه تلاش‌های پیوسته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در راه معرفی و شناخت چنین شخصیت‌ها در عرصه جهان عالمیان را با فرهنگ و سند و علم و معرفت عالمگیر تاجیکان آشنا نمود. قامت افروختن نیم پیکره سردفتر ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس آدم و شعرا ابو عبدالله رودکی در شهر لندن شایگری بریتانیای کبیر اثبات این گفته است. در مراسم پرده‌برداری از روی نیم پیکره سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلندیای شمالی محترم رخشانه امامعلی، معاون رکتور دانشگاه لندن پروفسور جوانا نیومن، هیئت با نفوذ بخش علم و معارف جمهوری تاجیکستان و مهمانان زیاد اشتراک نمودند. پرده از روی نیم پیکره استاد رودکی در بینای بخش مطالعه شرقی و افریقایی دانشگاه لندن برداشته شد. ضمن سخنرانی سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلندیای شمالی محترم رخشانه امامعلی تاکید داشتند که خدمت ابو عبدالله رودکی در تکامل زبان تاجیکی فارسی خیلی بزرگ بوده. مسئول و هم پیشگانش این زبان را به حد صیقل دادند که آن به زبان معیاری علم و ادب تاجیک و فارس تبدیل یافت و امروز نه تنها به مردم تاجیکستان، ایران، افغانستان و دیگر فارسی زبانان خدمت میکند، بلکه چون زبان بین‌المللی در رواج علم و ادب و فرهنگ کل منطقه آسیای مرکزی، قفقاز، آسیای خرد، هندوستان و پاکستان و کشورهای دیگر تأثیر کلان گذاشته است. در این تدبیر همچنین رهبریت دانشگاه لندن دانشمندان بخش مطالعه شرقی و افریقایی این دانشگاه نیز برآمد نموده قامت افروختن نیم پیکره دانشمند تاجیک را در مؤسسه رویدادی مهم در سمت آموزش بیشتر تاریخ بشریت، رشد علم و معرفت و شعر و شاعری و درک نقش متفکران و دانشمندان تاجیک در رشد بخش نظم و نثر جهانی معنی داد نمودند. همه کس میدونه رودکی کی بود، فردوسی کی بود. ما میدونیم که رودکی این آدم و شاعر بود و نه فقط آدم که بعد از 2 قرن سکوت او شعر خیلی عالی سرود و نه فقط آدم و شاعر بود، او ملک شاعر. بوی جوی مولیان آید همی. پس از مراسم افتتاح نیم پیکره و بازدید از نمایشگاه بخشیده به حیات و فعالیت و آثار ابو عبدالله رودکی با اشتراک زیاده از 200 نفر دانشمند متخصصان بخش شرق شناسی کنفرانس بین‌المللی برگزار شد. در کنفرانس سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلندیای شمالی محترم رخشانه امامعلی، پرزیدنت اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان و نمایندگان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، اینچنین رودکی شناسان بریتانیایی، هموطنان و همزبانان مقیم لندن اشتراک نموده درباره ایجادیات و نقش بزرگ ابو عبدالله رودکی در رشد معنویات بشریت معروضه کردند. از جمله ضمن سخنرانی سفیر فوق‌العاده و مختار جمهوری تاجیکستان در پادشاهی متحده بریتانیای کبیر و ایرلندیای شمالی محترم رخشانه امامعلی تاکید داشتند که در تاجیکستان با تشبث به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان 22 سپتامبر همچون روز رودکی تجلیل کرده می شود و این قدرشناسی برای شناخت بیشتری روزگار و نقش ابو عبدالله رودکی در رشد ادبیات کلاسیک تاجیک مهم و اساسی است. در این برابر رودکی شناسی در زمان صاحب استقلالی کشور ما وسعت تازه پیدا نموده است. ابراز شد در همایش. ما تاجیکان افتخار از آن داریم که امروز شعر تاجیکی در جهان معرفی گشته است. واقعا استقلالیت دولتی که جمهوری تاجیکستان به دست آورد این خدمت‌های به مثل اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان است و امروز ما خوشبخت از آن هستیم که این بار اول است که در لندن نیم پیکره استاد رودکی را میگذارند. این ابتکارات پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان است. در دایره چهارمینی مذکور همچنین فیلم مستند کوتاه اوید به ارزش‌گذاری به خدمت‌های ارزشمند ابو عبدالله رودکی در تکامل و رشد زبان و ادبیات تاجیکی فارسی در تاجیکستان پیشنهاد اشتراکیان کرده شد. در ادامه کنفرانس علمی فرهنگی هنرمندان معروف تاجیک با مقصد معرفی آثار به‌بها و مکتب موسیقی ابو عبدالله رودکی به مهمانان آثار موسیقی رودکی و سرود و ترانه‌های به او بخشیده شده را پیشنهاد کردند که خیلی جالب و دیدنی بود. با این مناسبت همچنین دسترخوان عیدانه عبارت از طعام‌های ملی آراسته شد. در مجموع این محفل علمی و فرهنگی که در عرفه جشن نوروز بین‌المللی برگزار شد با یک تنتنه علم و فرهنگ تاجیکان و تجلیل تاجیکانه نوروز عالم افروز در بریتانیا کبیر تبدیل یافته باعث معرفی شایسته از ارزش‌های والای علمی و ادبی و فرهنگی ملت تمدن‌ساز تاجیک گردید.
از اون که تاجیکستان نه تنها مکان چهره‌های معروف و دانشمند بلکه وطن جشن‌های باستانی و قدیمی همسان نوروز بین‌المللی است، در شهر لندن شایگری بریتانیا کبیر تنتنه‌های جشنی بخشیده به نوروز جهانی دایر گردید که در آن اهل صنعت تاجیکستان خاطر اشتراکچیان تدبیر را شاد نمودند. در این روز همگی آرایشات، هنر و صنعت، سر و لباس تاجیکانه و زیبا بود و بزمگاه هم با سرود و موسیقی‌های ملی تاجیکی جالب و شوق‌آور گردیده بود. این تدبیر ایدانه که با ابتکار سفارت جمهوری تاجیکستان در شایگری بریتانیا کبیر برپا شد، معرفی‌گری واقعی سنت‌های نوروزی در شهر لندن گردید. زیرا میراثداران نوروز برای اهل تالار، نمایندگان قوم و ملت‌های گوناگون و تاجیکان و تاجیک زبانان مقیم این کشور ظرفیت‌های خاص این جشن باستانی را نشان داده از تاریخ قدیمی آن یادرس شدند. زیر نوای موسیقی و سرود و آهنگ‌های بلندمضمون تاجیکانه جمع‌آمدگان شادی و سرور نموده آمد نوروزی بین‌المللی را استقبال گرفتند. همکاری میان جمهوری تاجیکستان و شایگری بریتانیا کبیر بیشتر گسترش می‌یابد. در زمینه چنین همکاری متقابلا سودمند در شهر لندن واقعی و ملاقات‌های هیئت تاجیکستان با مسئولین بخش معارف این کشور، رهبریت مؤسسه‌های عالی و عالمان و دانشمندان بخش‌های مختلف دایر گردید. از جمله معاون وزیر معارف و علم جمهوری تاجیکستان لطفی عبدالخالق‌زاده و پرزیدنت اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان قابلجان خوشوقت‌زاده با رهبریت مکتب شرق‌شناسی و آفریقا‌شناسی دانشگاه لندن ملاقات انجام دادند. ضمن ملاقات جانب‌ها با مسئله دستگیری دانشجویان تاجیک برای تحصیل در این مؤسسه با نفوذ سطح جهانی، راه‌اندازی همکاری در سمت آموزش بیشتر تاریخ و ادبیات و موسیقی توجه ظاهر نموده، از جمله برای گزاراندن درس مهارت عاید به نواختن اسباب موسیقی دوتار از جانب هنرمندان تاجیک در کاتدرای موسیقی دانشگاه پیشنهاد ارائه گردید. از نتیجه ملاقات یادداشت تفاهم میان وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان و مؤسسه شرق‌شناسی و آفریقا‌شناسی دانشگاه لندن به امضا رسید. مسئله زیاد نمودن شماره دانشجویان تاجیک در مؤسسه‌های عالی تعلیمی بریتانیا کبیر ضمن ملاقات هیئت جمهوری تاجیکستان با رهبریت دپارتمنت معارف بین‌المللی وزارت بیزنس و سودای این کشور بررسی گردید. تاکید شد که در دایره استراتژی رشد معارف بین‌المللی که سال 2019 در بریتانیا کبیر قبول گردیده بود، مسئولین همکاری دو جانبه را با جمهوری تاجیکستان نیز گسترش داده در زمینه امکانات‌های فراهم آورده شده همکاری را در بخش علم و معارف بیشتر توسعه خواهند داد. در این رابطه جانب‌ها برای ادامه همکاری در سمت تیار کردن آموزگاران و متخصصان بلندپایه داننده زبان انگلیسی در جمهوری تاجیکستان سازش به دست آوردند. هیئت جمهوری تاجیکستان در شهر لندن بریتانیا کبیر همچنین با عالمان بخش فارسی شناسی دانشگاه آکسفورد ملاقات انجام دادند. باید قید کرد که دانشگاه از مؤسسه‌های با نفوذ سطح جهانی بوده در رده‌بندی بین‌المللی از روی نفوذ و نظام تحصیل در جای نهم قرار دارد. با امضا رساندن یادداشت تفاهم جانب‌ها به موافقه رسیدند که من بعد همکاری را در سمت پژوهش‌های مشترک در سایه فارسی شناسی، آموزش میراث خطی و دستخط‌ها گسترش داده به این وسیله بر رشد روابط علمی دو کشور مساعدت نمایند. مسائل وابسته به تبادل تجربه در ساحه تکنولوژی معاصر، طب و اختصاص‌ها در ساحه صنعت باشد. ضمن ملاقات هیئت جمهوری تاجیکستان با رهبریت دانشگاه پورتسموث بررسی گردید و از نتیجه این ملاقات سودمند یادداشت تفاهم به امضا رسانیده شد. تاکید گردید که راه‌اندازی همکاری با این مؤسسه عالی تعلیمی که میان 25 دانشگاه بهترین بریتانیا کبیر قرار دارد، می‌تواند به گسترش همکاری دو جانبه مساعدت نماید.